مشعل دو چهره داره. یا راهو نشون میده یا همه چی رو میسوزونه. بستگی داره دستی کی باشه. راهنما یا ویرانگر. سلام. امروز میخوام درباره مجسمه آزادی توی نیویورک و ارتباط عجیبش با تخت جمشید و تاریخ ایران باستان براتون بگم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. در یکی از روزهای بهاری سال 1875 در کارگاهی در شهر پاریس، فردریک بارتولدی، هنرمند و مجسمه ساز جوان فرانسوی تصمیم میگیره تا به مناسبت 100مین سالگرد استقلال آمریکا یک اثر هنری خلق کنه تا به عنوان یادبود به کشور آمریکا هدیه بده. بارتولدی ایده‌شو با چند نفر از رفقای سیاسی و هنری فرانسوی در میون گذاشت. واکنش اولشون چی بود؟ یه چیزی بین دیوونه‌ای و شاهکاره. آخه اون موقع هنوز کسی همچین پروژه‌ای رو حتی تصورم نمی‌کرد. یه مجسمه عظیم‌الجثه. خیلی‌ها میگفتن اصلاً شدنی نیست. ولی بارتولدی کوتاه نمی‌اومد. گفت این مجسمه فقط یه اثر هنری نیست. قراره یه نماد باشه، نماد آزادی از طرف ملت فرانسه برای ملت آمریکا. اما خب یه مشکل خیلی بزرگ سر راهش بود. پول. دولت فرانسه که نمیخواست هزینه کنه. آمریکایی‌ها هم اولش جدی نگرفتن. بارتولدی توی این مسیر خودش رو کاملا تنها میدید. ولی تسلیم نشد. یه شب که تا دیر وقت توی کارگاه مونده بود، یه ایده مثل جرقه تو ذهنش روشن شد. اون تصمیم گرفت برای تأمین هزینه از مردم کمک بگیره و ماکت‌های کوچیک از مجسمه‌ای که تو ذهنش بود طراحی کنه و بفروشه. بدون معطلی کاغذ و زغال رو برداشت و شروع کرد به کشیدن چیزی که تو ذهنش داشت. بارتولدی اون شب تا خود صبح تو کارگاه موند و بالاخره طرح نهایی شکل گرفت. بارتولدی بعد از اینکه طرح مجسمه رو کشید، رفت سراغ ساختن ماکت‌های گچی، مدل‌های کوچیک از همون چیزی که تو ذهنش بود. اونا رو می‌برد نمایشگاه‌ها، کنسرت‌ها، حراجی‌های پاریس و دونه دونه به مردم می‌فروخت تا خرج این پروژه عظیم رو در بیاره. همه این اتفاقا باعث شد که کم کم نه فقط مردم فرانسه بلکه خیلیای دیگه تو اروپا و حتی آمریکا از ماجرای این مجسمه با خبر بشن. هرچی بارتولدی بیشتر شناخته میشد، کمک‌های مردمی هم بیشتر میشد. پول پروژه یواش یواش داشت جور میشد. تا اینکه گوستاو ایفل هم وارد ماجرا شد. اون موقع هنوز برج ایفل رو نساخته بود، ولی به عنوان یکی از بهترین مهندسای سازی فلزی فرانسه شناخته میشد. ایفل برای طراحی اسکلت آهنی مجسمه رفت کارگاه بارتولدی. ایفل طراحی اسکلت داخلی مجسمه رو بر عهده گرفت. یک سازه فلزی پیچیده که باید هم محکم می بود هم انعطاف پذیر، چون این مجسمه قرار بود توی نیویورک نزدیک دریا نصب بشه، جایی که پر از باد و رطوبت و تغییرات دماییه. اونا شروع کردن قطعه قطعه بدنه مجسمه رو ساختن. اول دست راست و مشعل، بعد سر و تاج و بعد هم تنه و پایه. هر بخش از مجسمه با دقت و جزئیات کامل ساخته میشد و بعد تست میکردن که چطوری روی اسکلت فلزی نصب بشه. حتی تو یکی از نمایشگاه‌های پاریس دست مجسمه و مشعلش رو زودتر از بقیه نمایش دادن تا مردم ببینن قراره چی ساخته بشه. از اون طرف تو آمریکا هم مردم وارد ماجرا شدن و با کمک‌های خیریه پول ساخت پایه مجسمه رو جمع کردن. اونا حتی هزینه آماده سازی جزیره‌ای تو خلیج نیویورک و دهانه رودخانه هاتسون رو پرداخت کردن، همون جایی که قرار بود مجسمه رو نصب کنن. سرانجام بعد از سالها تلاش بی‌وقفه در سال 1885 بارتولدی و تیمش تونستن مجسمه‌ای به ارتفاع 46 متر بسازن. مجسمه‌ای که در ابتدا فقط یک طرح توی ذهنش بود. اونا مجسمه رو قطعه قطعه کردن، توی جعبه‌های چوبی بزرگ گذاشتن و آمادش کردن برای یک سفر طولانی. ایسر همون کشتی فرانسوی بود که اقیانوس اطلس رو در 27 شبانه روز طی کرد تا مجسمه آزادی رو برسونه به نیویورک. وقتی کشتی ایسر به نیویورک رسید،
با یه استقبال بی‌نظیر از طرف مردم روبرو شد. تخلیه قطعات مجسمه شروع شد، ولی چون پروژه سنگینی بود، حدود 1 سال طول کشید تا مجسمه کامل روی پایش نصب بشه. اون پایه یک سازه 47 متری بود که روی بقایای یک قلعه قدیمی انگلیسی ساخته شده بود. بالاخره در اکتبر سال 1886 گرولد کلیولند، رئیس جمهور وقت آمریکا، شخصاً تو مراسم رونمایی حاضر شد و پرده رو از چهره این مجسمه عظیم کنار زد. یک مجسمه از جنس مس که حتی از فاصله 60 کیلومتری هم قابل مشاهده است. یه مجسمه با شکوه از یه زن با یه مشعل تو دست راستش و یه کتاب تو دست چپ که تاریخ استقلال آمریکا روش نوشته شده بود. روی سرش هم یه تاج بود با 7 پرتو که مثل پرتوهای خورشید به اطراف فخ شده بودن. یه نماد برای آزادی، روشنایی و شاید چیزهایی بیشتر از اون. خیلی از نمادشناسان و تاریخدانان این مجسمه رو به تاریخ ایران و حتی تخت جمشید ربط دادن. ولی قبل از اینکه بریم سراغ اون بخش و ماجرا رو براتون بشکافم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید که هم به هم انرژی بدین، هم کمک کنید بیشتر از این درباره تاریخ گم شده ایران حرف بزنیم. حالا بریم سراغ اصل ماجرا. خیلی‌ها معتقدن که این مجسمه زن شباهت زیادی داره به الهه میترا، یکی از ایزدهای باستانی ایران پیش از زرتشت. چرا؟ چون میترا هم تاجی با 7 پرتو روی سرش داشت. 7 پرتو که نشونه خورشید بود. اما یه سوال جدی اینجاست. اگه این زن شبیه میتراست، پس تو ذهن یک هنرمند فرانسوی مثل بارتولدی اصلا چیکار میکرد؟ چی باعث شد همچین تصویری شکل بگیره؟ این شباهت اتفاقیه یا پشتش چیز دیگه‌ایه؟ با سقوط هخامنشیان و بعدش روی کار اومدن سلوکیان و اشکانیان یه چیزی شروع شد. تداخل فرهنگی بین ایران و غرب. توی همین فضا بود که دین میترائیسم کم کم وارد دنیای غرب شد. پیش از اینکه اصلاً مسیحیت ظهور کنه، میترا تبدیل شد به یه دین رسمی بین نظامیان و حاکمان رومی و یواش یواش معابد میترا توی خیلی از شهرهای اروپایی ساخته شد، از قلب ایتالیا گرفته تا مرزهای بریتانیا. این معابد که بیشتر توی غارها یا زیرزمین‌ها ساخته می‌شدن، به اسم میتریوم شناخته می‌شدن. چرا توی غار؟ چون توی باورهای میترائیسم، میترا توی یه غار گاوی رو قربانی میکنه. یه صحنه نمادین پر از راز، قدرت و نور. توی خیلی از نقش برجسته‌ها و مجسمه‌های میترایی، میترا بین 2 نگهبان دیده میشه، کاوتس و کاوپاتس، که هر کدوم یه مشعل دستشونه. کاوتس مشعل رو به بالا گرفته، نماد روز، طلوع و زندگی. کاوپاتس هم مشعل رو به سمت پایین گرفته، نماد شب، غروب و مرگ. این 2 تا نگهبان در واقع نشونه تعادل هستند بین نور و تاریکی، آغاز و پایان و چرخه همیشگی طبیعت. واسه همینم خیلی‌ها معتقدن که بارتولدی برای طراحی مجسمه آزادی از چهره میترا الهام گرفته، چون میترا دین محبوب نظامیان و سیاستمداران روم باستان بود و یه نماد واقعی از قدرت، نظم و اقتدار محسوب میشد. مجسمه‌ای با ظاهر زنانه ولی با پشتوانه‌ای پر از معناهای سیاسی و نظامی. اما یه چیزی این وسط عجیبه. میترا هیچ جا مشعل دستش نیست. تو همه نقش برجسته و مجسمه ها اون وسط ایستاده و مشعل دست نگهباناشه، نه خودش. پس حالا یه سوال بزرگ پیش میاد. اگه این زن شبیه میتراست، پس اون مشعل تو دستش دقیقاً از کجا اومده؟ راز این مشعل چیه؟ برای اینکه بفهمیم این مشعل از کجا اومده، باید بریم سراغ یک نقطه تاریک از تاریخ و نوشته‌های مورخین یونانی رو برق بزنیم، مثل دیودورس سیسیلی، پلوتارک و یا آریانوس. چون توی روایت اونا یه ماجرای عجیب ثبت شده، ماجرایی که ممکنه کل داستان این مجسمه رو از ریشه زیر سوال ببره. طبق نوشته‌های همین مورخین یونانی،
در سال 330 پیش از میلاد، بعد از اینکه اسکندر مقدونی داریوش سوم هخامنشی رو شکست داد، وارد تخت جمشید شد. پایتخت افسانه‌ای هخامنشیان. شکوه و عظمت این شهر سنگی اونقدر اسکندر رو مبهوت کرد که تصمیم گرفت چند ماهی همونجا بمونه. اسکندر و یارانش بعد از اینکه گنجینه‌های تخت جمشید رو غارت کردن، شبها توی اون کاخهای با شکوه جشن می‌گرفتن، می‌رقصیدن و غرق در میگساری بودن. توی یکی از شبها تائیس، زنی که میگن معشوقه اسکندر و همیشه توی جنگ‌ها همراهش بوده، تا اون بتونه شبها راحت بخوابه، یکی از مشعله‌های کاخو برمی‌داره، رو میکنه به اسکندر و یارانش و میگه بیایید انتقام بگیریم از پارسی هایی که بعد از فتح آتن معابد ما رو آتیش زدن. حالا وقتشه این کاخهای باشکوه رو بسوزونیم. و خودش همون لحظه مشعل رو میزنه به پرده های زربافت تخت جمشید. پرده هایی که از نخهای طلا بافته شده بودن. شعله ها بالا میکشه و اسکندر و یارانش هم با فریاد و هیجان به بقیه کاخها حمله میکنن و آتش پایتخت یک تمدن رو میبلعه. این صحنه اونقدر تاثیرگذار و مهم بوده که چندین نقاش مطرح اروپایی هم اونو به تصویر کشیدن. صحنه‌ای که توش تائیس و اسکندر در حال آتش زدن تخت جمشید نشون داده میشن. شعله‌هایی که از دل تاریخ بلند شدن و دست یه زن با یه مشعل کل یک تمدن رو با آتیش کشید. این کار اسکندر اونقدر زشت و ناپسند بوده که حتی مورخین یونانی هم نتونستن ازش دفاع کنن. اونا نوشتن که اون شب اسکندر مست بوده و فردای اون شب وقتی اثر سوختگی رو تو کاخا دیده، از کاری که کرده پشیمون شده. یه لحظه مستی، یه تصمیم از روی هیجان و سوختن شکوه یک تمدن. اما جالبه بدونید که مرحوم دکتر شاهپور شهبازی، پدر باستانشناسی هخامنشی ایران، این روایت مستی و پشیمونی رو کاملا رد میکنه. اون میگه اسکندر تو اون لحظه کاملا هوشیار بوده و با نقشه و کینه قبلی دقیقاً از کاخ هدیش، کاخ اختصاصی خشایارشا، آتش سوزی رو شروع کرده. چون طبق بررسی‌های باستانشناسی بیشترین آسیب آتش دقیقاً به همین کاخ وارد شده. حالا که همه چیز روشن شد و فهمیدیم که تائیس، اون زن مشعل به دست، مسبب آتش سوزی تخت جمشید بوده، میشه یه نتیجه گرفت. مجسمه آزادی فقط یک نماد آزادی نیست. ممکنه نماد آزادی تمدن غرب از سلطه شرق هم باشه. چون توی تاریخ باستان ایران نماد تمدن شرق بوده و یونان نماد تمدن غرب. و اون مشعل شاید فقط برای روشنی نبوده، شاید نشونی سوختن یک تمدن باشه، سوختن شکوهی به اسم تخت جمشید. خب دوستان، ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگه این موضوع براتون جالب بود، حتما نظرتون رو برامون کامنت کنید و با لایک و سابسکرایب کانال توی این مسیر تاریخی که شروع کردیم به همون دلگرمی بدین. با سپاس از همراهیتون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.